این کتاب ولایت فقیه نوشته محمد عادی معرفه علیه ما علیه، حالا از دنیا رفته. اینجا ایشان در صفحه 105 رأی را آوردن، دین درست کردن. گفتن چی؟ موارد و شمول ولایت الفقیه فهی جمیع شؤون ولایت النبی والائمه علیهم السلام، هر چی که به اختیار پیغمبر داره، یعنی همون اختیار النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم. بله، كل امر كانت تشمله ولاية النبي بنص قوله تعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم فإن ولاية الفقيه أيضا تشمله. هر چیزی که خدا در قرآن گفته النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صلى الله عليه وآله، این بله این برای مجتهدم هست. اون مجتهدی که بله آمده کفایه تدریس میکنه، اون کتاب کفایه چیه؟ اون چی هست؟ از دوستان عزیز کن اگر شما تدریس کردید، شما اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم را پیدا میکنید. آخر ما اون کتاب را خواندیم، ما میدانیم اون هیچ بلایی